Hello and welcome back to the Parables series. سلام، به یه ویدئوی دیگه در رابطه با مثل‌ها خوش اومدید. We're in Luke chapter 16. امروز در انجیل لوقا باب 16 هستیم، صفحه 1361. And we're at the end of a series of parables which Jesus told to the religious leaders. و در انتهای یه سری مجموعه از مثل‌هایی هستیم که عیسی اونها رو به رهبران مذهبی گفته بود. In chapter 15 we saw those three parables of the lost. توی باب 15 سه تا مثل دیدیم که هر سه مثل درباره چیزهای گم شده بود. To show the religious leaders just how bad their attitude was, how they should be rejoicing that people were repenting. تا با اون سه تا مثل بهشون نشون بده که چقدر رفتارشون بده و باید در اصل خوشحال بشن به خاطر توبه مردم و بازگشت مردم به سمت خدا. And then in chapter 16, first of all, he tells a parable about being trustworthy and acting with integrity with money. و بعد توی باب 16 اولش در رابطه با این میگه که باید قابل اعتماد و صادق باشیم و در رابطه با پول و توی چنین زمینه‌هایی صادق باشیم و جوری باشیم که بتونن به ما اعتماد کنن. And no doubt he told this because the Pharisees and the religious leaders were around and they really loved money. و خب شکی هم نیست این مثل رو به خاطر این بهشون گفت، به فریسی ها و اون رهبرای مذهبی، چون اونها اون موقع خب عاشق پول بودن و عاشق این بودن که بخوان از مردم پول بگیرن. They loved it so much they had the wrong attitude to money. انقدر به پول علاقه داشتن که نگرش و رفتارشون در رابطه با پول رفتار اشتباهی بود. And we can see this in Luke chapter 16 if we read verses 14 and 15. آیات 14 و 15 باب 16 انجیل لوقا را اگر نگاه کنیم هم متوجه همین موضوع میشیم. فریسیان پولدوست با شنیدن این سخنان عیسی را به ریشخند گرفتند. به آنها گفت شما آن کسانید که خیشتن را به مردم پارسا می نمایید، اما خدا از دلتان آگاه است. آنچه مردم ارج بسیارش نهند در نظر خدا کراهت آور است. So after that first parable in chapter 16 about the proper use of money, پس بعد از مسئله اولی که در ابتدای باب 16 گفت، یعنی در رابطه با استفاده درست از پول، about being trustworthy and not relying on lots of riches, و در اینکه اون مسئله در رابطه با این بود که باید صادق و قابل اعتماد باشیم و به پول و مال و اینها چشم ندوزیم. we read that the Pharisees were mocking Jesus at his teaching. که بعد از اینکه این مسئله اول رو بهشون گفت، فریسی‌ها می‌بینیم که مسخره‌اش دارن میکنن عیسی رو. And it says because they loved money. به خاطر اینکه عاشق پول بودن. این حرفی بود که عیسی بهشون زد. Now there is a difference between having money and loving money. تفاوتی هست بین پول داشتن، ثروت داشتن و عاشق پول و ثروت بودن. Usually a love of money drives people in the wrong behaviors, almost to get more money or prioritize money over better things. معمولاً عشق پول داشتن آدم رو به سمت اشتباه و به انگیزه‌های اشتباهی میکشونه. به سمتی میکشونه که همش دلت بخواد کارهایی بکنی که بیشتر پول در بیاری یا وقایع رو جوری اولویت بدی تو زندگیت که به سمت پول در آوردن بیشتر ختم بشه. And we see in verse 15 Jesus criticizes them. توی آیه 15 هم میبینیم که عیسی به این منظور به خاطر این قضیه ازشون انتقاد میکنه. He says you show yourself to be very good and very devout in everyone else's eyes. بهشون میگه که شما خودتون رو تو چشم مردم خیلی متعهد و خوب و پاک نشون میدید. But he says God knows what's in your heart. ولی خدا میدونه تو قلبتون چی میگذره. So he's saying they're false and inside they're really not holy or loving God. پس اینجوری داره بهشون میگه که در اصل اینها دروغی هستن، اونطوری که نشون میدن نیستن و درونشون پاک و خدا پرست نیست. In fact, he says at the end of verse 15, usually what people say is good, God doesn't think is good. آخر آیه 15 هم میگه که معمولا وقتی که مردم یه چیزی رو میگن خوبه و بهش ارج میدن، خدا اون چیز رو خوب تلقی نمیکنه و اون رو کراهت آور میدونه. Because the religious leaders would walk around with lots of riches, almost saying, well, we have these riches because we're holy. God has blessed us. چون رهبرهای مذهبی که ثروت‌های زیادی داشتن به همه میگفتن که این ثروت‌ها رو به این خاطر که ما آدم‌های خوب و پاکی هستیم داریم و خدا ماها رو برکت داده که این ثروت رو به ما تو زندگی داده.
So they would be showing to the people, look, we are very good and we are very rich. God is clearly on our side. پس یعنی به همه اینطوری خودشون رو معرفی می‌کردن که ما خیلی آدمای خوب هستیم، آدمای پاک و عالی هستیم و به این خاطره که خدا ما رو تو زندگی ثروتمندمون کرده. And that's the context for the second parable in chapter 16, which we're going to look at now. این پیش زمینه‌ای بود بر مسئله که الان می‌خوایم با هم بخونیم، دومین مسئله باب 16 لوقا. Because he wants to show the Pharisees that first of all, they weren't good and they weren't holy and they weren't devout. چون اول از همه تو این مسئله میخواد بهشون نشون بده که اونها خوب و متعهد و پاک و اینها نبودن اصلا. And also to show them that having money didn't necessarily mean that God had favored or blessed you. و همینطور بهشون نشون بده که پول داشتن تو زندگی به این معنی نیستش که لزوما خدا به تو برکت داده یا مورد لطف خدا قرار گرفتی. And that's why he tells the parable we're going to look at now. واسه همینه که این مثل دوم رو بهشون میگه که الان امروز قراره با هم تو این ویدیو در رابطه باش بخونیم. It's known as the parable of the rich man and Lazarus. مثلی که میخوام بخونیم معروف به مثل توانگر و ایلعازر فقیر. And just before we read it, one more bit of information. قبل از اینکه بخوام شروع کنیم به خوندن این مثل، یه اطلاعات دیگه هم قبلش بهتون میگیم. The Pharisees, who were some of the religious leaders, had some very false beliefs. فریسی ها و یه سری از اون رهبرهای مذهبی یه سری اعتقادات دروغی و غلطی داشتن اون موقع. They had this idea that when people died, they lived on after death and they went into the afterlife. با خودشون فکر میکردن، یعنی این اعتقاد اشتباه رو داشتن که وقتی که یه شخصی میمیره به زندگی بعد از مرگ میره و به یه دنیای دیگه میره. And in this afterlife there was a good place and a bad place and it was separated by a big pit. و اون زندگی بعد از مرگ که قرار یه دنیای جدیدی باشه به دو قسمت تقسیم میشه. یه قسمت خیلی خوب داره، یه قسمت خیلی بد و وسطش هم یک چاله، یک فاصله خیلی بزرگ هستش. They called the good place the bosom of Abraham and that was where the good people went after death. اون بخش خوب اون دنیا رو، اون زندگی رو بهش میگفتن که یک بخش خیلی خوبی بود و بهش میگفتن جوار ابراهیم، یعنی انسان‌های خوب میرفتن اونجا. And the bad place, the other side, they said was a place where people were tortured with fire. و بخش بدش رو میگفتن جایی هستش که مردم اونجا توی آتش شکنجه میشن. Now, of course, we know that this is not correct. خب ماها که میدونیم یک چنین چیزی درست نیست و چنین جایی وجود نداره. We know that you don't live after death. There is no place of torment and that our hope is the resurrection. ماها میدونیم که بعد از اینکه بمیریم دیگه هیچ حس و درکی نداریم، دیگه زندگی نمی کنیم و فقط مرده ایم و حتی مکانی هم وجود نداره بخوایم اونجا اگر گناهکار باشیم بخوایم اونجا تو آتش عذاب بکشیم. But this is what lots of the religious leaders believed about these two places after death. ولی این چیزی که اینجا حالا داریم میخونیم چیزی هستش که اعتقادات رهبرای مذهبی اون موقع بود. یه سری از رهبرهای مذهبی چنین اعتقادات اشتباهی داشتن. And so he uses this false belief as the setting for the parable. بنابراین عیسی میاد از این اعتقاد اشتباه و غلطشون استفاده میکنه تا مسئله خودش رو بر مبنای اعتقاداتشون بگه. To prove a point to the religious leaders, which we'll look at the end. تا اینطوری بتونه یک نکته‌ای رو بهشون ثابت کنه به رهبرای مذهبی که انتهای این بخش با هم میبینیم اون نکته چیه. So let's read verses 19 to 21. بیاین آیات 19 تا 21 رو اول بخونیم. توانگری بود که جامه از ارغوان و کتان لطیف به تن می‌کرد و همه روزه به خوشگذرانی مشغول بود. فقیر ایلعازر نام را بر در خانه او می‌نهادند که بدنش پوشیده از جراحت بود. ایلعازر آرزو داشت با خورده‌های غذا که از سفره آن توانگر فرو می‌افتاد خود را سیر کند. حتی سگان نیز می‌آمدند و زخم‌هایش را می‌لیسیدند. So we have two characters. پس تا اینجا در رابطه با دو تا شخصیت خوندیم. A very rich man called Lazarus a very rich man dressed in fine things who lives a wonderful life. اولیش یه شخص خیلی ثروتمنده که لباسهای خیلی گرون قیمتی رو میپوشه و خادمین زیادی داره. But just outside his gate there's a beggar, a very sick, ill beggar called Lazarus. جلوی در خونه همین آدم ثروتمند هم یک گدایی وجود داره، یک گدایی که فوق‌العاده مریض، فقیره و اسمش هم هست ایلعازر.
He was so poor he was almost begging just for scraps that fell from the table. انقدری فقیر بود که حتی حاضر بود اون خورده غذاهایی که از میز غذای این ثروتمند میافتاد رو بخوره و با اون خودش رو سیر کنه. He was so weak that he was just lying there whilst the dogs were licking his sores. و انقدر به خاطر بیماری ضعیف شده بود که همونجا روی زمین افتاده بود و سگ‌ها می اومدن و تمام زخم‌هاش رو می‌لیسیدن. And it seems the rich man didn't help him at all. و به نظر میرسه که این آدم ثروتمند به این آدم فقیر اصلا کمکی نکرد. But then they both die. ولی بعد جفتشون میمیرن. So let's read verses 22 to 24. بیاین آیات 22 تا 24 رو بخونیم. باری آن فقیر مرد و فرشتگان او را به جوار ابراهیم بردند. توانگر نیز مرد و او را دفن کردند. اما چون چشم در جهان مردگان گشود خود را در عذاب یافت. از دور ابراهیم را دید و ایلعازر را در جوارش. پس با صدای بلند گفت ای پدر من ابراهیم بر من ترحم کن و ایلعازر را بفرست تا نوک انگشت خود را در آب تر کند و زبانم را خنک سازد زیرا در این آتش عذاب میکشم. So they both die, but the beggar goes to the good place. پس جفتشون میمیرن. اون آدمی که فقیر بوده به مکان خوبی میره And the rich man goes to the bad place. و ثروتمند به یک مکان بد میره. And at this point, the religious leaders would have been straight away thinking, oh, this doesn't sound right. و تا اینجای داستان مطمئنا رهبرای مذهبی که دارن داستان رو میشنون به خودشون میگن که خب این که درست نیست. Surely the rich people are the good ones, blessed by God. They should be going to the good place. با خودشون میگن مطمئنا اونی که ثروتمنده کسیه که از خدا برکت گرفته، پس آدم خوبیه، پس باید به مکان خوب بره بعد از مرگ. But in the parable, the rich man is in the fire and he's begging Father Abraham just to send some water over. ولی توی این داستان این ثروتمند توی اون مکان پر از آتش و مکان بد هستش و داره از ابراهیم خواهش میکنه و منت میکنه که براش یه مقدار آب بفرسته. But he gets his reply in verses 25 to 26. آیات 25 تا 26 رو بخونی ببینیم چه جوابی میگیره. اما ابراهیم پاسخ داد ای فرزند به یاد دار که تو در زندگی از چیزهای نیکوی خود بهره مند شدی. حال آنکه چیزهای بد نصیب ایلعازر شد. اکنون او اینجا در آسایش است و تو در عذاب. از این گذشته میان ما و شما پرتگاهی است. آنان که بخواهند از اینجا نزد تو آیند نتوانند و آنان نیز که آنجایند نتوانند نزد ما آیند. And so Abraham says it's not possible for him to come and bring some water for you. پس ابراهیم بهش میگه که اصلا غیر ممکنه که بخواد این پاشه بیاد اونجا بر تو آب بیاره. He says, you know, there's a big gap, so you can't cross over from one side to the other. به خاطر این فاصله زیادی که بین این دو مکان وجود داره، به خاطر این پرتگاه هیچ کدوم نمیتونن به اون سمت برن. And he says to the rich man, you had good things during your life. Now you're in a bad place. و به اون ثروتمند میگه که تو تا وقتی زنده بودی کلی چیزهای خوب تو زندگی داشتی، الان نوبت این فقیره که توی مکان خوبی باشه. While Lazarus, who had a bad life, is now being comforted. و بهش میگه که تو زندگی چیزای خوب داشتی و الان چیز بد نصیبت میشه و ایلعازری که چیز خوبی نداشت توی زندگی و فقیر بود الان چیز خوبی نصیبش میشه. Again, this was completely against what the Pharisees thought. باز هم تا اینجا هرچی که خوندیم کاملا متفاوت بود با اون چیزی که فریسی‌ها فکر میکردن. They and other religious leaders believed that if you had money and good things, it was a sign that God was favoring you and it must mean you were good. فریسی‌ها و رهبرای مذهبی باور داشتن که اگر ثروتمندی و پول و مال زیادی تو زندگی داری این به این معناست که مورد لطف خدا قرار گرفتی، خدا بهت رحمت کرده و بهت برکت داده. But in this parable, that rich man who would have been like them, he's in the bad place. ولی توی این مثل اون ثروتمند داستان که در حقیقت مثل خود رهبرای مذهبی و فریسی هاست الان بعد از مرگ توی مکان بدی قرار گرفته. Now, Jesus is about to add something more into the parable. حالا از اینجا به بعد عیسی قراره یه بخش دیگه‌ای به این مثل اضافه کنه. So verses 27 and 28. آیات 27 و 28 رو میخونیم. گفت پس ای پدر تمنا این که ایلعازر را به خانه پدرم بفرستی، زیرا مرا 5 برادر است. او را بفرست تا برادرانم را هشدار دهد مبادا آنان نیز به این مکان عذاب در افتند.
So he says, okay, well, so Lazarus can't come to me, but my 5 brothers are still alive. Can you send him to them to warn them? بهشون میگه که خب ابراهیم میگه که خب ایلعازر پیش من نمیتونه بیاد، ولی من 5 تا برادر دیگه دارم که هنوز زنده‌اند. میتونی ایلعازر رو بفرستی که به برادرانم هشدار بدن که اونها به این سرنوشت نیفتن؟ Now there was a very famous person in Israel at this time who had 5 brothers. اون موقع، یعنی در حقیقت همون زمانی که این مسئله داره گفته میشه، یه شخص خیلی معروفی در اسرائیل بود که دقیقاً تو این موقعیت بود، یعنی 5 تا برادر داشت. And it was the high priest whose name was Caiaphas. در حقیقت کاهن اعظم اون موقع بود که 5 تا برادر داشت که خود این کاهن اعظم اسمش بود قیافا. He had married into the rich priestly family and married the daughter of a man called Annas. قیافا میاد با یک خانواده‌ای که از نسل کاهنین بودن ازدواج میکنه، با دختر یک کاهن بزرگ ازدواج میکنه و اون کاهنی هم که پدر زنش میشه اسمش بوده حنانیا. And Annas had 5 sons. که این شخص حنانیا هم خودش 5 تا پسر داشت. So Caiaphas had these 5 brothers, all of them part of this rich priestly family. پس در حقیقت قیافا که با دختر این خانواده ازدواج کرده الان 5 برادر داره که همشون جزء این خانواده ثروتمند هستن. So the people hearing this parable would have understood this because they understood this at this time. پس آدمایی که این مثل رو میشنون درک میکنن این قضیه رو، چون آشنان با چنین آدمی. So now we're finding out the person in the bad place is actually the chief religious leader. الان اینجا متوجه میشیم که اون آدمی که توی این مکان بده بعد از مرگ در حقیقت همون رهبر اصلیشونه، اون سرشونه. And Abraham has something more to say. و حتی ابراهیم باز چیز دیگه‌ای برای گفتن داره که حالا میبینیم. Verse 29. آیه 29 رو میخونیم. ابراهیم پاسخ داد: آنها موسی و انبیا را دارند، پس به سخنان ایشان گوش فرا دهند. So when you see the expression Moses and the prophets, it means the Old Testament, the Bible they had. وقتی میگه که موسی و انبیا رو دارن، منظورش عهد عتیقه، منظورش کلام عهد عتیقه که نوشته شده از موسی و انبیای دیگه و اونها الان دارنش که میتونن ازش بخونن. So in the parable Abraham says, well, they don't need Lazarus to go, they've got their Bible. واسه همین توی این مثل هم ابراهیم بهش میگه که اینها به این 5 تا برادر تو به ایلعازر نیازی ندارن، اونها در حقیقت کلام خدا رو، کتاب مقدس و کلام انبیا رو دارن و میتونن بخوننش. But the rich man is worried in verse 30. ولی اون مرد ثروتمند اگه آیه 30 رو بخونیم میبینیم که نگرانه. گفت: نه ای پدر ما ابراهیم، بلکه اگر کسی از مردگان نزد آنها برود توبه خواهند کرد. So the rich man thinks, well, maybe that isn't enough, Moses and the prophets. پس یعنی ثروتمنده با خودش فکر می‌کرده که شاید اون کلام موسی و انبیا و اینها براشون کافی نیست. But if someone comes back from the dead and goes to see them, they'll be convinced and they'll repent. واسهشون کافی نیست که فقط کلام اونها رو بخونن و توبه کنن، ولی اگر یک نفری از مرده ها زنده بشه و بره به سمتشون و بهشون هشدار بده، مطمئنا دیگه قانع میشن و توبه میکنن. But the parable ends very badly for the rich man and his 5 brothers. ولی مثل خیلی بد تموم میشه و اوضاع برای این ثروتمند و 5 تا برادرش خیلی بد میشه. Verse 31. آیه 31 رو میخونیم. ابراهیم به او گفت: اگر به موسی و انبیا گوش نسپارند، حتی اگر کسی از مردگان زنده شود مجاب نخواهند شد. He says no, but there's no point. If they don't listen to Moses and the prophets, they wouldn't even listen to someone coming back from the dead. پس بهشون ابراهیم میگه دیگه راهی وجود نداره. اگر اونها به حرفهای موسی و انبیای دیگه گوش نکنن و توبه نکنن، حتی اگر یه نفر از مرگ هم زنده بشه و بره پیششون، باز هم توبه نخواهند کرد. And that's the end of the parable. و دیگه مثل اینجا تموم میشه. So what's it all about? چی داره میگه اصلا این مثل به ما؟ It is Jesus showing how bad all the religious leaders in general were. عیسی اینجا داره به ما نشون میده که چقدر رهبرای مذهبی در کل چقدر بد بودن. He uses as the context for the parable their belief about the good place and the bad place after death. میاد برای گفتن این مثل از اعتقادات خود اونها استفاده میکنه در رابطه با زندگی بعد از مرگ و یک مکان خوب و بد برای آدمهای خوب و بد.
The religious leaders in their minds were convinced they were going to the good place. چون آدم‌های مذهبی اون موقع، اون رهبرای مذهبیشون مطمئن بودن که چون خودشون آدمای خوبی ان بمیرن به اون مکان خوب میرن. But in the parable, they see people just like them going to the bad place. ولی توی این مثلی که عیسی بهشون گفت در رابطه با آدمی میخونن که دقیقاً مثل خودشونه ولی به مکان بد میرن. They see rich people going to the bad place. و میبینن که وقتی اون ثروتمند این داستان میره به اون مکان پر از آتش. They see a man and 5 brothers, which they would have known what Jesus was talking about. They see them going to the bad place. اون آدم ثروتمند و 5 برادرانش که خب اونها مطمئناً متوجه این داستان هستن که به چه شخصی داره این آدم ثروتمند و 5 تا برادرش اشاره میکنه، دیدن که اینها دارن به مکان بد بعد از مرگ میرن. Jesus didn't believe in this afterlife in the bosom of Abraham and the fire. خود عیسی به هیچ وجه به چنین چیزهای اعتقادی نداشت، اینکه بخوای بمیری بعدش یه زندگی دیگه‌ای وجود داره، به جوار ابراهیم میری یا به آتش میری، اینها جزء اعتقادات خود عیسی نبود. But he uses this false belief to make a point to them. ولی میاد از اعتقادات غلط خودشون استفاده میکنه تا یه نکته‌ای رو بهشون یاد بده. He says, let's imagine this belief is true. بهشون میگه که اصلا بیا تصور کنیم این اعتقادتون درسته. If it was, you lot would all be going to the bad place. اگر این اعتقادتون درسته، خودتون آدمایی هستین که به اون مکان پر از آتش و عذاب میرین. He's showing them they're not holy, they're not devout. اینجوری داره بهشون نشون میده که اونا واقعا مقدس و متعهد و خوب نیستن. In fact, lots of them were very corrupt. و در حقیقت خیلی هاشون اصلا خیلی فاسد و بد بودن. They loved money and they did lots of things to get more money. عاشق پول بودن و عاشق این بودن که از همه چیز استفاده کنن تا پول بیشتری به دست بیارن. And they were very rich whilst lots of the normal people were very poor. خیلی ثروتمند بودن در صورتی که آدم‌های خیلی زیادی بودن که داشتن زندگی می‌کردن و فوق‌العاده فقیر بودن. And they didn't use any of their money or riches to help the poor people. و اصلا از یه قسمت از اون ثروتشون هم استفاده نمی‌کردن که بخوام به فقیرها کمک کنن. Just like the beggar lay at the gate of the rich man in the parable. دقیقاً مثل این ایلعازر فقیری که جلوی در خونه این ثروتمند هستش و گدایی میکنه برای غذا. And the rich man didn't give him any help. و اون ثروتمند هیچ کمکی بهش نکرد. In the same way, these religious leaders, they never helped anyone but themselves. دقیقاً این رهبرهای مذهبی هم همینطوری بودن. به هیچ وجه به هیچ آدمی کمک نمی‌کردن. فقط و فقط خودشون مهم بودن. Jesus wasn't saying money in and of itself is a problem. He was saying using it for yourself and not helping others. That's the real problem. عیسی با این حرفا نمیگه که خود پول به خودی خودش مشکل هستش و اشتباه هست و نباید پول داشت، بلکه داره میگه این که اگه بخوای اون پول رو فقط برای خودت استفاده کنی و اگر ببینی کسی احتیاج به کمک داشته باشه و فقیر رو بهش کمک نکنی، اینه که مشکل داره. And then he shows there's no hope for them. و بعد بهشون نشون میده که هیچ امیدی هم برای اینجور آدما وجود نداره. Because they weren't acting in line with the way they should. چون متناسب با اون چیزی که میبایست عمل نمی‌کردن این آدما. Even though they should have known from Moses and the prophets how they should live and how they should act. حتی با وجود اینکه کلام موسی و انبیای دیگه بود و از کلام با توجه به کلامی که اونها نوشته بودن، این رهبرهای مذهبی میدونستن که باید چطور زندگی کنن، چطور رفتار کنن. And even at the end, he hints that in the future they would have a chance to repent, but they wouldn't. و حتی در انتها میدونستن، فکر میکردن که در آخرش یک شانسی برای توبه به دست میارن، ولی اینطور نبود. He says, no, they won't believe. They won't even believe someone coming back from the dead to tell them. بهشون میگه اونها حتی اگر یک آدم مرده هم زنده بشه و بیاد بهشون بگه، بازم باور نمیکنن. And this actually turned out to be true. که دقیقاً همینطوری هم بود، همین به حقیقت پیوست. After this, Jesus literally raised a man called Lazarus from the dead. بعد از این قضیه عیسی واقعاً یک آدمی رو که مرده بود و اسمش ایلعازر بود رو زنده میکنه از مرگ. This was proof that Jesus was from God, but the religious leaders still rejected him. و این قضیه خودش یک مدرک و شاهدیه که نشون میده عیسی از سمت خداست و رهبرای مذهبی دارن ردش میکنن.
And then of course Jesus himself came back from the dead. و بعد حتی خود عیسی از مرگ زنده شد. And they still wouldn't listen and repent. ولی این آدما بازم به حرفش گوش ندادن، باز هم توبه نکردن. This parable is told to show the religious leaders how evil they are. این مثل به رهبرای مذهبی گفته شده تا بهشون نشون بده که چقدر اینا آدمای شریر و بدی بودن. And to warn them they have to change. و بهشون هشدار بده که باید تغییر کنن. If they don't, there is no hope for their salvation. و اگه تغییر نکنن در اصل هیچ امیدی دیگه به نجات و رستگاری بر اینها وجود نداره. So it's very powerful him using their false beliefs to show them how bad they were. پس خیلی مهمه که از اعتقادات غلط اونها استفاده کرد تا به خودشون نشون بده که چقدر آدمای بدی هستن. Now this parable isn't told to us, it's told to them. این مثل مستقیما خطاب به ماها گفته نشده، به اون رهبرهای مذهبی گفته شده. But we can still see a good principle. ولی با این حال میتونیم ازش یه درس‌هایی برداشت کنیم. It's not saying that if someone is poor, that automatically means they're going to be saved or they're a good person. این به این معنی نیستش که اگر یه شخصی تو زندگی فقیر باشه همین یعنی یه ضمانتی و اون شخص اتوماتیکوار دیگه نجات پیدا میکنه و دیگه جاش امنه. And it's not saying if someone has money, they're automatically bad and they're not going to be saved. و منظور این داستان هم این نیستش که اگر شخصی کلاً ثروتمند باشه و پولی داشته باشه پس آدم بدی و در آخر نجات پیدا نمیکنه. Again, it's talking about our attitude towards money. بلکه داره در رابطه با رفتار ما، در رابطه با نگرش ما در نسبت به پول صحبت میکنه. It's warning against loving money. داره به ما در رابطه با عاشق پول و ثروت بودن هشدار میده. People who love money get their priorities wrong. و داره به ما نشون میده که معمولاً آدم‌هایی که عاشق پول و ثروتن اولویت‌های زندگیشون رو هم بر مسیر اشتباهی میچینن. They spend time trying to get more money and more things rather than doing better things for God. همش تو زندگی وقت میذارن بیشتر برای کارهایی که از طریقش پول بیشتری به دست بیارن تا اینکه بخوایم برای خدا و خدمت به خدا وقت صرف کنن. And maybe they don't help people as much as they should because they're focused on their money and their stuff. و همینطور به کسانی که نیاز به کمک دارن هم اونطوری که نیاز هست کمکی نمی‌کنن چون انقدر متمرکزن بر کارهای خودشون و پول درآوردنشون که دیگه حواسشون به کسی دیگه ای نیست. So let's have a think about how we view the things that we have. پس بیاین اول به این قضیه فکر کنیم ببینیم که ما نسبت به چیزایی که تو زندگی داریم چطور نگاه می‌کنیم، چطور ازش استفاده می‌کنیم. Are we more concerned with getting things or are we more concerned about how we can help others? آیا همش نگران این هستیم که چه کار کنیم که بیشتر تو زندگی ثروت به دست بیاریم یا نگران دیگرانیم و هی می‌خوایم به دیگران کمک کنیم و بهشون خدمت کنیم؟ Then we won't be like these very bad religious leaders. تا اینطوری مثل این رهبرهای بد مذهبی بد اسرائیل نشیم. Thank you. مرسی که نگاه کردید.